صدای انجیل تقدیم می کند. درود بر شنوندگان ارجمند. این صدای انجیل است، تنها صدای راستی و حقیقت که از ازل بوده و تا ابد خواهد بود. برنامه‌های ما همه روزه و در همین ساعت از رادیو روی امواج کوتاه پخش می شود. شما می توانید از طریق شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، گوگل پلاس و یوتیوب با تایپ فارسی رادیو صدای انجیل با ما در تماس باشید. آدرس ایمیل ما از این قرار است: radioenjil@gmail.com. تکرار می کنم، آدرس ایمیل ما radioenjil@gmail.com و تلفن تماس ما 201 616 920 1791. تکرار می کنم، 201 616 920 1791. از شما دعوت می کنیم که به برنامه این ساعت صدای انجیل توجه فرمایید. خداوندا، به درگاه مقدس و ازلی تو روی می آوریم و تو را که خدای قدوس و عادل و جاوید هستی می پرستیم و ستایشت می کنیم. تو را شکر می کنیم ای خدا که این ساعت را به زندگی ما اضافه نموده ای تا درباره تو و قدرت و کار تو در تاریخ به تفکر و تعمق پرداخته و بدین وسیله پی به این واقعیت ببریم که امروز نیز تو در زندگی و در تاریخ بشریت کار می‌کنی و ما را از محبت خود بهره‌مند می‌سازی و ما را دعوت می‌کنی که به سوی تو بیاییم. بگذار ای خدا این حقیقت را ببینیم که تو به وجود ما اهمیت می‌دهی و نسبت به ما ابراز لطف فرموده و ما را دعوت نموده تا به پیشگاهت بیاییم. بگذار ای خدا نسبت به عواطف و محبت‌های تو قدر شناس باشیم. بارلاها با خلوص نیت و با قلبی مملو از ستایش و نیایش و همچنین با نیاز به درگاهت می آییم و به تو توکل کرده و با ایمان به تو زندگی خود را ادامه می دهیم. استدعا می کنم که ای خداوند دعای ما را پذیرا باش و بگذار که عبادتمون مقبول پسند تو واقع شود و نیازهایمان را مطابق اراده‌ات دریافت بداریم. به ما ای خدا عنایت فرما که در پرتو نورت زندگی کنیم. این دعا را به نام آن کس که تو را به ما شناسانید، یعنی عیسی مسیح زنده می طلبیم. آمین. یاران گرامی و حقجویان عزیز، درود گرم برادرتون کشیش سید رضا مسعودی را پذیرا باشید. امیدوارم که فارغ از تشویش و نگرانی توجه خود را معطوف به پروردگار عالمیان نموده و کلمات جاودانش را شنیده و از گفتار حیات بخش و فیض ببرید. از این که توجه خود را به کلام خداوند می کنید و انتظار دریافت برکت خدا هستید، ما خدا را به خاطر وجودتان شکر می‌کنیم و امیدوارم که در این ساعت از کتاب خروج که دومین قسمت از تورات مقدس است غذای روح را دریافت بداریم. خداوند در طول تاریخ به اقسام متعدد با بندگانش سخن گفته و این کتابی که در کنار ماست بر این واقعیت صحه می‌گذارد. در برنامه گذشته مقدمه‌ای در باب این قسمت از کلام خدا یعنی کتاب خروج و همچنین 10 آیه اول فصل این کلام را از نظرتون گذرانیدیم و حالا با کمک خدا دنباله آیات فصل اول را مورد توجه قرار می‌دهیم و کلام خدا را با دقت مطالعه می‌کنیم. این برنامه رو از صدای انجیل میشنوید. از آیه 8 در کتاب خروج فصل اول اینطور می‌خوانیم: اما پادشاهی دیگر بر مصر برخاست که یوسف را نشناخت و به قوم خود گفت: همانا قوم بنی اسرائیل از ما زیاده و زورآورترند، بیایید با ایشان به حکمت رفتار کنیم،
مبادا که زیاد شوند و واقع شود که چون جنگی پدید آید ایشان نیز با دشمنان ما همداستان شده و با ما جنگ کرده از زمین بیرون روند. همونطوری که واقفید حضرت یعقوب و پسرانش به مصر می روند تا در کنار پسر گم شده خود یوسف ما بقیه عمر خود را در ناز و نعمت به سر آورند. آنان مورد احترام خاص فرعون مصر قرار می گیرند و از بهترین زمین های مصر به آنها داده می شود تا به عنوان خانواده و نورچشم فرعون در مصر زندگی نمایند. سالها می گذرد تا پس از اینکه 400 سال که از مرگ یعقوب گذشته بود، این آیات به ما نشان می دهد که پادشاهی دیگر در مصر به سلطنت می رسد که یوسف را نمی شناخت. یعنی آنچه که یوسف برای قوم مصر انجام داده بود را نمی دونست و در نتیجه بر علیه نسل حضرت یعقوب و یوسف در مصر نقشه می چیند. زیرا در این ایام بی نهایت کثیر و زور آور شده بودند و پادشاه جدید مصر بیم داشت که ممکن است آنان از مصر بروند و یا حکومت را از دست مصریان بگیرند. برای همینه که رؤسای مصری را جمع میکنه و میگوید بیایید با حکمت با قوم بنی اسرائیل رفتار کنیم که آنها را برده و اسیر خودمون کنیم قبل از اینکه بر علیه ما قیام کنند. و دوستان عزیز، بدین وسیله به خاطر ترسی که پادشاه فرعون داشت، یواش یواش با حکمتی که مصریان داشتند قوم بنی اسرائیل را برده و غلام خود میکنند و در نتیجه یواش یواش ظلم و ستم هم بی نهایت تکثیر می شود. زمان کارهای نیک را نیز به فراموشی میسپارد و در نتیجه مردمی که عامل نجات قوم مصر شده بودند اکنون برده مصری ها می شوند. ای عزیزان، بسیار مهمه که ما از تاریخ اطلاعات جامعی داشته باشیم تا حقایق را بهتر درک کنیم، زیرا کمک بزرگی در تحریزی زندگی و فکر و تصمیمات اجتماعی ما و زندگی روزمرمون خواهد داشت. چقدر جای تأسف است که بزرگان این وظیفه مهم را فراموش می‌کنند و کوچکان را از گذشته‌ها آگاه نمی‌سازند. خیلی از ماها اتفاقاتی که بر سر کشورمان آمده است را نمی‌دانیم و حتی اطلاعی نداریم که مثلا در سال 1341 چه زلزله شدیدی نواحی مرکزی ایران و علل خصوص شهر قزوین را تکان داد و با خاک یکسان نمود و چگونه مردم با زحمت بسیار شهر را مجدداً بنا کردند. دانستن حقایق تاریخی بسیار مهمه، ولی چقدر جای تأسفه که غالباً متوجه این واقعیت نیستیم. پادشاه جدید مصر اهمیتی به یوسف و نسل او نمیدهد. چرا؟ چون نمیدانست در واقع یوسف برای مصر چه کرده. فراموش کرده بود. در عوض از ترس اینکه مبادا این قوم زیاد بشن و از خود مصریان هم قوی تر بشوند و مبادا پادشاهی برای خودشون به دست بیاورن و قوم مصر را هم زیر پا بگذارن، شروع به ظلم و ستم میکنند. قوم بیگناه را مورد ظلم و ستم خویش قرار میدهد و آنان را برده مینماید. از آیه 11 اینطور میخوانیم: پس سرکاران را بر ایشان گماشتند تا ایشان را به کارهای دشوار ذلیل سازند و برای فرعون شهرهای خزینه یعنی فیتوم و رمسیس را بنا کردند. لیکن همانقدر که بیشتر ایشان را ذلیل ساختند زیادتر میزداییدند و منتشر میشدند و از بنی اسرائیل احتراز میکردند و مصریان از بنی اسرائیل به ظلم خدمت گرفتند. مصریان از بنی اسرائیل به ظلم خدمت گرفتند. از این آیه متوجه می شویم که مصریان شروع به بنای ظلم و ستم کردن به اسرائیل می کنند و آنها را به عنوان عمله و کارگر، آن هم به زور و اجبار، به کار می برند و در نتیجه دو شهر قدیمی مهم را برای فرعون بنا می کنند. یکی شهر خزینه یا جایی که فرعون ثروت خود را در آنجا می‌گذاشت و دیگری شهر رمسیس. و به گواه تاریخ اسرائیلی ها این دو شهر را با آجرهای خشتی
بنا میکنند. ابتدا کاه برای این خشت‌ها را خود مصریان تهیه میکردند، اما بعداً که فشار فرعون زیاد شد، خود اسرائیلی‌ها مسئول پیدا کردن کاه‌ها برای خشت شدند، به طوری که امروز بعضی از خشت‌هایی که در آنجا به کار برده شده در بنای این دو شهر مشاهده می شود که کاه در آنها نیست، زیرا اسرائیلی‌ها نمی توانستند کاه را تهیه کنند. و دوستان عزیز، امروزه حقانیت این داستان به لطف باستانشناسی به اثبات رسیده است. برخلاف بعضی از عقیده هایی که مردم میگویند اهرام مصر را یهودیان بنا نکردند، بلکه اهرام مصر خیلی قدیمی تر است از دوره اسارت اسرائیلی ها در مصر. آنچه آنان بنا کردند دو شهر بود که وقتی نحوه ساختمان و طرز بنای آن را ملاحظه می کنیم خیلی راحت می توان پی برد که این دو شهر را اسرائیلی ها با خشت و کاه و حتی خشت های بدون کاه بنا نمودند، مطابق آنچه که تورات مقدس می گوید. در آیه 13 می فرماید که مصریان از بنی اسرائیل به ظلم خدمت می گرفتند، یعنی به زور آنان را وادار به بیگاری می کردند و در نتیجه یک روحیه تبعیض نژادی نیز در میان مصریان ریشه می گیرد و یک روحیه نفرت نیز بین مصریان و اسرائیلی‌ها که تا آن موقع در صلح و صفا با هم زندگی می کردند به وجود می آید. مصریان احساس می کنند که حالا آنان به مراتب بالاتر و مهمتر از بنی اسرائیل هستند، پس بنی اسرائیل را شروع به مسخره کردن و تحقیر نمودن می کنند. آیه 14 می گوید و جانهای ایشان را به بندگی سخت، به گلکاری و خشتسازی و هر گونه عمل صحرایی تلخ ساختندی و هر خدمتی که بر ایشان نهادی به ظلم بود. یعنی هر چی که اینها می کردن از روی ظلم و ستم می نمودن. سخت‌ترین و طاقت فرساترین کارها را به بنی اسرائیل تحمیل می کردن، آن هم از روی ظلم و ستم. مزدی به آنها نمی دادن، احترامی هم به آنها نمی گذاشتن، بلکه آنها را بسیار تحقیر کرده و حتی از حیوانات هم کوچکتر می دانستن. و دوستان عزیز، کارهای سخت انجام آنان را ضعیف و تحقیر نمی کرد، بلکه زورگویی و ظلم مصریان بود که درد بسیاری برای بنی اسرائیل داشت و روح آنان را خار می نمود. هر جا ظلم باشه درد و رنج هست و وقتی انصاف و عدالت نباشه بایستی انتظار نابودی آن اجتماع را داشت. ظلم مصریان بر قوم بنی اسرائیل آنچنان بود که زبان قاصر از بیان آن است. هدف آنان این بود که کم کم نسل اسرائیل را نابود کنند و آنها را آنقدر کوچیک و تحقیر کنند که حتی فکر این که از مصر بروند به جای دیگه در سر نپرورانند. و این مطلب را از آیه 15 به خوبی میتونیم بفهمیم، به طوری که میگوید و پادشاه مصر به قابله‌های عبرانی که یکی را شفیره و دیگری را فوقه نام بود امر کرده، گفت چون قابلگری برای زنان عبرانی بکنید و بر سنگ‌ها نگاه کنید، اگر پسر باشد او را بکشید و اگر دختر باشد زنده بماند. پادشاه به قابله‌های عبرانی امر می‌کند که وقتی زنان باردار اسرائیلی یا عبرانی متولد میشن، وقتی که آنان نیازمند کمک هستند، وقتی این دوتا میرن که کمک کنند، اگر دیدن بچه پسره باید در همون موقع به امر پادشاه او را خفه کنند تا زنده نماند و بعد بگن که به مادرش که بچت از همون اول مرده بود. ولی اگه دختر باشه او را زنده نگاه دارن. هدف فرعون چی بود؟ هدفش این بود که سعی کنه نسل اسرائیلی نابود بشه. و این تحریکات اهریمنی میبایستی عملی میگردید. چرا؟ زیرا از طرف فرمانروای کل مصر یعنی فرعون صادر شده بود. فرعون هر راهی رو که میتونست پیدا کنه تا بنی اسرائیل رو از بین ببرد از آن استفاده میکرد. ولی کتاب مقدس میگوید که این دو قابله از امر فرعون سرباز میزنند. چرا؟ زیرا از خدا میترسیدند. و این امر نشان میدهد که اگرچه در میان بنی اسرائیل در آن ایام هیچ نبی یا پیامبری نبود، اما آنان از اجداد خودشون درباره خدای یکتا و زنده‌ای که همه جا هست
و خدا ترسی مطالب زیادی یاد گرفته بودند. به عبارت دیگر اجداد آنها درباره خدا یکتا مطالبی را یاد آور کرده بودند و با آنها تأیید کرده بودند که بایستی خدایی را بپرستند که ندیدنی است، خدا یکتا. آنها باطناً به یک خدا معتقد بودند و باطناً طالب خدای تعالی بودند. اجدادشان هم سعی کرده بودند واقعیت تاریخ و ظهور خدا در تاریخ را به فرزندان و نسل‌های آیندهشون بشناسند. برای همین بود که این دو قابله از امر فرعون سرباز میزنند، به طوری که از آیه 17 اینطور میخوانیم: لکن قابله ها از خدا ترسیدند و آنچه پادشاه مصر به دیشان فرموده بود نکردند، بلکه پسران را زنده گذاردند. یعنی برخلاف فرمان پادشاه مصر عمل نمودند. آیه 18 میگوید: پس پادشاه مصر قابله ها را طلبیده به دیشان گفت: چرا این کار را کردید و پسران را زنده گذاردید؟ قابله ها به فرعون گفتند: از این سبب که زنان عبرانی چون زنان مصری نیستند، بلکه زورآورند و قبل از رسیدن قابله بچهشون زاییده میشه. در این آیات میبینیم که این دو زن به خاطر مطیع نبودن به امر فرعون مبنی بر کشتن نوزادان مذکر اسرائیلی مورد مؤاخذه قرار میگیرند. فرعون آنها را فرا میخواند و علت سرپیچی از فرمانش را جویا میشه. زنان پاسخ میدن که مادران عبرانی زورآورتر از مادران مصری هستند. مقصود اینه که مادران عبرانی مستقلتر هستند و یا خودشون قادرن بدون کمک ما بچهشون را به دنیا بیاورن. به احتمال زیاد قابله ها در اجرای فرامین فرعون کوتاهی میکردن و عمدن دیر به کمک زنان عبرانی میرفتن تا وقتی بچهشون متولد شد و اعضای خانواده کودک را دیگر دیدند، آن وقت دیگه نتونن او را بکشن. عمدن دیر به منزل مادرانی که موقع وضع حملشون شده بود میرفتن. چرا؟ کتاب مقدس میگوید که چون از خدا میترسیدن، نمیخواستن که بچه های مذکر عبرانی را بکشن. در واقع به فرعون الان جواب میدن که ای فرعون، ما کاری نمیتوانیم بکنیم، آنها در واقع نیازی به ما ندارن. اما آنان عمدن کمک به زنان عبرانی نمیکردن، زیرا اگر کمک میکردن در این صورت مجبور بودن که کودک را بکشن، البته اگه مذکر بود. در عوض آنها حاضر شدن که از دست فرعون زجر بکشن تا از دست خدا. و مسلماً دوستان عزیز، این روح خدا ترسی، این روح ایمان در آنان سبب میشه که خود خدای تعالی آنان را برکت بدهد. چرا؟ چون کتاب مقدس میگوید و خدا با قابله ها احسان نمود. خدا آنان را مورد لطف خیش قرار داد، به آنها محبت و رحمت خیش را عنایت می‌فرماید. راستی چرا خدا نسبت به این دو که برخلاف فرمان فرعون عمل کردند احسان می‌کند؟ کتاب مقدس میگوید که چون آنان از خدا می‌ترسیدند. ترس در اینجا به معنی در واقع اعتماد داشتن و ایمان داشتن به خدا و اینکه خدا برتر از هر قانونی و بالاتر از هر چیزی دیگری می باشد. راستی دوستان عزیز، اگر خداوند به خاطر مطیع بودن این دو زن آنان را مورد تقدیر و احسان خویش قرار می دهد، آیا فکر نمی کنید که امروز نیز این خدای مهربان، این خدای قادر مطلق بندگانی را هم که مطیعش هستند و از او می ترسند برکت میده و در حمایت خویش نگاه خواهد داشت؟ این حقیقتی است که لزومی ندارد من آن را به شما ثابت کنم، بلکه خودتون می توانید آن را تجربه کنید و به قول کتاب مقدس بیایید بچشید و ببینید که خداوند چه خدای نیکویی می باشد. خداوند آنان را برکت میده، آنان را محافظت میکنه. چرا؟ چون مطیع خدا شدن. و ای عزیزان، من و شما نیز اگر همانند آنان مطیع خدا باشیم و ایمان کامل به او داشته باشیم و او را برتر و بالاتر از هر قانون و هر فرمان روایی بدانیم، مطمئن باشید که برکت خدا را نصیب خود خواهیم کرد. فرعون وقتی نتیجه ای از اوامرش نمیبینه،
به مصریان میگوید که هرگاه نوزاد پسری رو که از آن عبرانیان باشند ببینن، آن را به داخل نهر بیندازن. به همه مصریان میگن که هر وقت دیدی که یک زن عبرانی بچه به دنیا آورد و مذکر بود، این بچه را بایستی در رود نهر یا رودخانه نیل بیندازن. و البته این امر ترس بزرگی در میان خانواده های قوم بنی اسرائیل، علل خصوص در میان مادران بار آور می کند. روی همین است مادرانی که نوزاد پسر داشتن اصلا از خونه بیرون نمی آمدن، زیرا می دانستن که مصریان کارشون اینه که بچه های مذکر را بگیرن و نابود کنن. این امر در آیه 22 است که میگوید و فرعون قوم خود را امر کرده گفت هر پسری که زاییده شود به نهر اندازید و هر دختری را زنده نگاه دارید. دوستان، اگر این امر فرعون دقیقاً اجرا می شد، نسل اسرائیل از بین می رفت. اما از آنجا که خدا هادی آنان است، نه فقط مانع نابودی قوم نمیشه، بلکه همونطور که در فصل دوم میبینیم موسی را برمیگزیند تا قومش را از دست ظلم و ستم مصریان برهاند. برای همین است که کتاب خروج به کتاب رهایی نیز مسما می باشد. در واقع به ما نشان میداد که چگونه خدا امروز نیز ما را از گناه، از دنیا، از خواسته های جسم و از شیطان نجات می دهد و می رهاند و به ملکوت سماویش هدایت می کند. با قرائت آیه 22 به فصل دوم کتاب خروج می رسیم که نحوه تولد موسی را برامون بیان می کند. می گوید و شخصی از خاندان لاوی رفته یکی از دختران لاوی را به زنی گرفت و آن زن حامله شده پسری بزاد و چون او را نیکو منظر دید وی را 3 ماه پنهان داشت و چون نتوانست او را دیگر پنهان دارد تابوتی از نی برایش گرفت و آن را به قیر زفت و طفل را در آن نهاده و آن را در نیزار به کنار نهر گذاشت. در این آیات حضرت موسی نحوه تولد خیش را بدون هیچ تفسیر و یا به قول معروف زرق و برقی رو برای ما می نویسه. او فروتنی کامل را رعایت میکنه و در واقع میخواهد ثابت کنه که او یک انسان معمولی بود و پدر مادر او نیز افراد ساده و معمولی بودند و در واقع برده و اسیر مصریان بودند که جای فخری نداشت. تنها چیزی که او اشاره میکنه اینه که میگوید اینها از طایفه لاوی بودند و لاوی یکی از 12 پسر حضرت یعقوب بود. او به زبان بسیار ساده‌ای نحوه تولدش را اینطور بیان می کند. حتی از اسم بردن نام پدر و مادرش در اینجا خودداری می کند. چه بسا هدفش این است که هیچ فرقی بین خود و دیگران نگذارد. می گوید که بعداً البته در کتاب متوجه می شویم که نام پدر و مادر موسی عمران و یا حجید بوده است. مقصود از این که می گوید کودک نیکو منظر بوده اشاره به سلامتی او می باشد. مادر موسی به مدت 3 ماه کودک خود را در منزل پنهان می کند. اگر بیرون ببره مصریان او را خواهند کشت. پس چی کار میکنه؟ خودشو با بچه مذکرش در منزل زندانی میکنه. 3 ماه از این واقعه میگذرد و کودک هم کم کم بزرگ میشه. ولی صدای گریه بچه 3 ماهه همسایگان را متوجه وجود یک کودک مذکر در منزل آنان میکنه. مادر نگران است، نمیداند چه کنه. پس برای اینکه مرگ فرزند دلبندش رو با چشمان خودش نبینه، زنبیلی از نیزارهای رود نیل درست میکنه و بعد با قیر سراسر آن را میپوشونه تا آب داخل زنبیل نشه و بعد کودک عزیز و جگرگوشه‌اش را یعنی موسی را در آن قرار میدهد و آن را به دست خدا میسپاره و در رود نیل قرار میدهد و بعد میگذاره که آب بره و بچه را با خود ببره. به قول معروف بچه را به دست خدا میسپاره. برای کسانی که مادر نیستن شاید این لحظات جانکار را هرگز درک نکنن که چقدر مشکل و طاقت فرسا و چقدر تصمیم مشکلی بود برای مادر یوسف. کودکش جگرگوشه‌اش را از خودش جدا میکنه، اون را به دست سرنوشت تسلیم میکنه. این عمل مادر بازگو کننده ظلم و ستمی است که در تمام مراحل نصیب قوم بنی اسرائیل شده بود.
او کودک را در زنبیلی جای میده و زنبیل رو در آب قرار میدهد و مادر و دختر و چه بسا پدر و برادر با روح غم و افسردگی تمام شاهد دور شدن عزیزشان میشوند. آیه 4 میگوید و خواهرش از دور ایستاده تا بداند او را چه میشود. آنان انتظار مرگ را برای کودک خود داشتند و چه بسا خواهر این نوزاد به این دلیل از دور مواظب زنبیل بود که نحوه مرگ برادر کوچکش را ببینه و آن را به مادرش اطلاع دهد. لحظاتی بسیار سخت و طولانی. اما از آنجا که خداوند بر همه چیز ناظر است و هدف خاصی از تولد هر انسانی دارد، اراده می کند که این کودک که بی‌نام و نشان بود نجات دهنده قوم یهود بشه و قوم بنی اسرائیل را از دست ظالم برهاند. عجیب اینجاست که مادر این کودک حتی اسمی برای او برنگزیده بود، زیرا می‌دانست که به هر حال به زودی کشته خواهد شد. اما می‌خواست تا آخرین لحظه که ممکنه با او باشه. خدا با حکمت و لطف خودش ناامیدی‌های این خانواده را تبدیل به امید می‌کنه. شادی و خرمی به خانهشون باز می‌آورد. او خود از کودک نگهداری می‌کند. دوستان عزیز، اگر کارهایی هست که من و شما نمی‌توانیم انجام بدهیم، بهتر است تماماً آن را تسلیم خدایی کنیم که قادر است همه را انجام بدهد. وقتی که کاملاً تسلیم خدا باشیم و در ایمان به او زندگی کنیم، خداوند تعالی ما را ناامید نمی کند. همونطوری که او کار محافظت این کودک را به عهده گرفت، حاضر است که ما را در زندگی نگهداری کنه و آنچه که اراده اوست در زندگی ما عملی شود. راستی عاقبت این کودکی که در زنبیل نهاده شده و آن را به دست سرنوشت سپردن چه می شوند؟ آیا او نیز مانند دیگر کودکان می میرد؟ با کمک خداوند در برنامه فردا بقیه آیات را به سمع شما خواهم رسانید و ملاحظه خواهیم کرد که خدای تعالی همیشه یار و یاور کسانی است که به او ایمان دارند و از او پیروی می‌کنند. تا برنامه دیگر و روز دیگر، من برادرتون کشیش سید رضا مسعودی شما را به خدا یکتا می‌سپارم و امیدوارم با توکل کردن به او روز خود را به سر بیاورید. حق نگهدارتان باد. آنچه شنیدید برنامه‌ای بود از رادیو صدای انجیل. خوشحال می‌شویم که با ما مکاتبه کنید و از نشریات و ادبیات ما استفاده نمایید و از طریق شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، گوگل پلاس و یوتیوب با تایپ فارسی رادیو صدای انجیل همراه ما باشید. همچنین از طریق تلفن و ایمیل نیز می‌توانید با ما تماس بگیرید. آدرس ایمیل ما از این قرار است: radioinjil@gmail.com. تکرار می کنم، ایمیل ما radioinjil@gmail.com و تلفن ما 201-616-920-1791. تکرار می کنم، 201-616-920-1791. تا برنامه دیگر و روز دیگر، خدای یکتا و مسیح زنده با شما باشد. ماراناتا، یعنی خداوند به زودی برمیگردد. آمین.